از شما خبر ندارم، ولی من هر وقت یاد جنگ دوم جهانی و کشتار و تجاوز نازی‌ها میفتم بی اختیار عصبی میشه. به خاطر جنون یه دیوانه خودخواه و جانکار نیمی از دنیا به آتش کشیده شد. شهرهای زیادی ویران شد. نیروهای فعال و جوانای کشورهای زیادی کشته و یا اسیر شدند و بهترین سالهای عمرشون رو از دست دادن. من یه خلبانم، اسمم کوکیه. سال 1943 در ماگدنبورگ آلمان سقوط کردم. 2 سال و نیم تو استالگ شماره 17 بودم. استالگ با آلمانی میشه بازداشتگاه جنگی. بازداشتگاه شماره 17 با بقیه فرق داشت. کلاً حدود 40,000 اسیر جنگی بودیم از تمام کشورها: سوئدی، نروژی، فرانسوی، روسی، آمریکایی، لهستانی و غیره. در محوطه ما 630 زندانی بود از همه جا و همه تیم. خلبان، بیسیمچی، مسلسلچی، مکانی، همه گروهبان بود. فکرشو بکنین که 630 تا گروهبان با هم چی میشن و چه وضعی پیش میرن. اتفاقات جالبی تو محوطه ما میافتاد. مثلا ماجرای جاسوسی که تو خوابگاه ما بود. تقریبا یه هفته به کریسمس سال 44 مونده بود. 2 تا از بچه‌های قسمت ما در رختر بودن. مانفردی و جانسون آماده میشدن که فرار. ارائه شده توسط وبسایت تاینی موویز. انیمون بلند شو، بچه ها دارن آماده میشن. اینم لباسهای شخصیتونه که میبرین. فقط یادتون باشه قبل از بیرون اومدن از جنگل اونیفرماتون یه جا چال باشه. قطنماهاتون هم دکمه بالایی این کده. خیلی اگه کسی مدارکتون خواست اینا رو نشون. اینم نشون. ممنون. پول سفر فرانک سوئیس. تو یه دفعه دیگه بگیم اونم چیکار می‌کنیم؟ تو حالا 100 دفعه گفتی. یه دفعه دیگه هم بگین. تو جنگل میریم به طرف غرب تا برسیم به دانا. درسته. وقتی دانا رو پیدا کردیم میریم سمت چپ. اینجا لین سوار میشیم و میریم به اون ور رودخونه. بعد بس کن جویی بذارش کنار. بسیار خوب ادامه بدیم. اونجا میخوابیم تا هوا تاریک بشه. بعد با قطار میریم به بیگمن. اونجا یه قایق پارویی میدوزیم و پارو زنان میریم به سمت چپ دریاچه تا بتونیم خودمونو برسونیم اون ور مرز به سوئیس. وقتی رسیدین سوئیس بچه‌ها داد بکشین تا همه بفهمن اونجا. راحته. تو دخالت نکن کاپیتان. فقط یه سوال دارم. خطرات چه در نظر گرفته این؟ حاضره. 10 دقیقه وقت این نکنال فرار رد بشیم. باید درست موقع تغییر پاس از اونجا بیایم بیرون. باش. برندی. خیلی خوب. را بیفت. به امان باشین. دل اون براتون تنگ میشه. خدا.
پیاده سیم خورده رو رد میشن. بیرون خبری نیست. خدا کنه قبل از تو برسم به درو. شانسشون خیلی زیاده. امشب طولانی ترین شب مطمئنم حد اکثر استفاده ازش. من مطمئنم که صحیح و سالم میرسم. من میگم حتی از جنگلم خارج نمیشه. این دیگه چه جور شوخی بی‌مزه‌ایه؟ شوخی نیست. حاضرم دو واسه سیگار خرجتون کنم. اون حاضر به خاطر تلکی کردن بچه‌ها تو مادرش رو کسی ثبت این بارو بگی بخواه. من رو فرار اون بچه‌ها شرط می‌بندم. منم 10 تا سیگار. من 3 تا میذارم. اینم 2 تا. منم 10 تا میذارم. منم هر چی از پاکت سیگارم مونده باشه. صاف کن. کاکی سیگار بده. اضافه نمی‌کنیم بچه‌ها. من بیشتر اضافه می‌کنم. 4 تا من اضافه می‌کنم. 4 تا من. 3 تا من. خواه قبوله. اینم 3. منم 2 تا. من یه نصف قبول نیست. قبول نیست. همینقدر کافیه یا بازم میخواد؟ نه همین کافیه. حرف بزنیم بچه‌ها. یه کسی حاضر نیست اضافه کنه؟ Filthy crowds. چه اتفاقی افتاده هفته؟ از من نپرس. از پرایس بپرسین که مامور حفاظت بوده. خیلی خوب مامور حفاظت چی به سرش داشت میدونستم. ما حساب همه چیزو کرده بودیم مو به مو. شاید آلمانی‌ها از اول موضوع کانالو میدونستن. طرفشون انیمال. خب شاید منتظر بیرون اومدن اونا بودن. آره شاید. صحبت کن. هنوز معلوم نیست تو از کجا میدونی اونا فرار نکردن. کسی هست که بخواد قرار اونا بیشتر کنه؟ هر روز صبح رأس ساعت 6 ما رو بیدار می‌کرد برای حضور و غیاب. هر خوابگاهی یه ساعت شماته‌دار داشت. ساعت شماته‌دار ما مردی به اسم شولز، یوهان سباستیان شولز. اینطور که شنیدم آلمانی‌ها آهنگسازی داشتن که اسم کوچیکش یوهان سباستیان بود. ولی بعد نیست یه چیزی رو بدونیم. این شولز آهنگساز نبود، یه نظامی بود. یه نظامی خیلی عوضی بود. بیدار شد! یالا دیگه بیدار شد! یالا دیگه بلند شید، زودتر باید فوراً بره بیرون اینجا رو خلوت کنید. صبح باشه. صبح بخیر. صبح امروزتون که خیلی بخیره. خب دیگه بلند شید ببینم. یالا بیدار شید زودتر بیاین پایینو بریم تو محبته. یالا پاشو بیا پایین. بسته دیگه هر چه خب دیگه بچه‌ها بجنبین. تنبلی رو کنار بذارین و بلند شین. شون چیه؟ دیشب تو محوطه تمرین تیراندازی وحشتناک بود. اون بچه‌های احمق بچه‌های خوبی بودن. I better not talk about it. It makes me sick to my stomach. Aufstehen! Roll call, everybody out! You killed them, huh? Both of them? Oh, such nice boys. It makes me sick to Don't my... wear it out! Aufstehen, everybody! You too! Put away that piccolo! Raus mit dir, du Schafsgebrannter! Lay off, Schultz. He has a sickness. You know he's drunk. Sometimes I think he's fooling us with that crazy business. Yeah? How would you like to see the guts of 9 pals splattered all over your plane? Come on, Joy. Don't be afraid. خب دیگه به جنبین زودتر بریم بیرون. شما که نمیخوان فرمانده برام درد سر درست بکنه ها؟ بریم بیرون. Beautiful morning we are having today, huh? Hey, Schultz. Yeah? Sprechen Sie Deutsch? Jawohl. Then droppen Sie dead! Always with the jokes. Aufstehen! Roll call! Wake up, animal.
Come on, Animal, wake up. Good morning, Animal. What would you like for breakfast? Scrambled eggs with little sausages? Bacon and eggs sunny side up? Griddle cakes? A waffle? Stop it, Harry. I'm warning you. Coffee? Milk? Or maybe a little cocoa? Why do you do this to me every morning? Hamburgers and onions, strawberry shortcake, a filter I'll fish. kill you, Shut Harry, with a chicken Harry. on a king! Let go, Animal! It's roll call! Hitler is waiting to see us. Now let's see, we have 2 empty bunks here. Nummer 71 und Nummer 73 in Baracke 4. Suppose you'll let those mattresses cool off a little, huh? Just out of decency. Oh, ja, gewiss. It is only that we are cramped with the space, you know. New prisoners coming in every day. خب دیگه به جنبین زودتر بریم بیرون. شما که نمیخوان فرمانده برام درد سر درست بکنه ها؟ بریم بیرون. ای شول چیه؟ اگه یه برنامه جور کنی که ما دردیم فکر میکنی فرمانده چه بلایی سرت بیاره؟ ما حوث فرار کردیم. یابول مثل اونایی که در رفتن. آره وقتی رسیدیم اون برکت به جون دعا میکنیم تو به خفه خون بگیرین. هلاو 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 حالا دیگه بیرون بیرون بیرون. خیلی خوب افراد به صف شید. 3 1 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 صبح بخیر گروهبان ها. هوا خیلی بده بله؟ میشه امیدوار بود که کریسمس برفالودی داشته باشیم مثل کریسمس هایی که قبل از جنگ داشتیم. فقط نمیتونم امیدوار باشم که تمام برنامه هایی که هر کدوم توی وطنتون در چنین موقعیتی داشتین اینجا هم بتونین اجرا کنین و مراسم ایدئالی داشته باشین. ببینین چه گلیه. تا بهار همینه. امیدوارم بهار بعدم پیش ما باشین تا اینجا رو به دست خودتون چمنکاری کنین. شایدم چند تایی گل بکارین. چیه؟ Melde Gehorsam. 628 Gefangene. 2 Mann fehlen in Baracke 4. اینطور که مأمور حضور و غیاب میگه امروز 2 نفر کم داریم. راستش از شما تعجب میکنم آقای نوسرا. من سعی میکنم با شماها دوست باشم و شما اینطوری جواب دوستی منو میدین. مگه شما نمیدونین که این کاراتون باعث بشه من توی درد و سر بیفتم؟ ممکنه محاکمه نظامی بشم، اونم بعد از این همه سال با سوابق درخشان. شما که نمیخواین همچین اتفاقی برای من بیفته، میخواین؟ خوشبختانه اون 2 نفری که جزو غایبینن بله داشتم میگفتم خوشبختانه اون 2 نفر زندانی غایب ما از اینجا زیاد دور نشدن. مجددا به ما ملحق شدن تا سوابق فرماندهی من همچنان درخشان بمونه. تا حالا کسی نتونسته از بازداشتگاه شماره هفده فرار بکنه. لااقل نتونسته زنده بمونه. گروهبان هافمن از خوابگاه 4. بله گروهبان هافمن. به عنوان نماینده افراد خوابگاه نسبت به انداختن این اجساد روی گلها اعتراض دارم. بازم چیزی هست؟ بله. طبق معاهده ژنو زندانیای فوت شده باید درست و حسابی دفن بشن. البته منم به معاهده ژنو آشنا هستم. اونطور که لازمه دفن میشن. شاید شما بخواید بگین که باید در مراسم تشییع جنازهشون 21 تیر توپم شلیک بشه.
برای بار آخر یادآوری میکنم آقایون، از امشب هر کسی که بعد از اعلام خاموشی بیرون از محبت خوابگاه دیده بشه کشته خواهد شد. به علاوه بخاری آهنی خوابگاه شماره 4 همونی که روی در کانال زیر اتاق گذاشتیم بیرون برده میشه و برای اینکه افراد این خوابگاه از سرما رنج نبرن میتونم با پر کردن همون کانال فرار خودشونو گرم بکنن. خوب متوجه شدین؟ خیلی خوب آقایون، بازم دوست هستید. کریسمس در راهه و من براتون هدیه خوبی در نظر گرفتم. برای یک کریسمس همه شما حمام خواهید گرفت. در ضمن بهتون این اجازه را میدم که یه جشن مختصر بگیرید. حتما خوشحال شدید. کی این کارو کرد؟ من به این آدم مسیک 5 ثانیه فرصت میدم که خودش بیاد جلو. در غیر این صورت مجبورم همتون اینجا نگه دارم، یعنی تمام روز و تمام شبو. خوبه، خیال همه رو راحت کردی. که این تو 600 نفر آدم مسفک. این دفعه رو میتونیم بریم پی کارتون، ولی بالاخره به هم خواهیم رسید. صبح بخیر گروهبان ها. اجاق آهنی خوابگاه 4 همونی که روی در کانال فرار گذاشتین بیرون برده می. انیمال این نازیا خیلی محتاطن. آره میتونی 2 دفعه بگی. انیمال این نازیا خیلی محتاطن. گفتم میتونی 2 دفعه بگی، منظورم این نبود که حرفت تکرار بکنی. اموال شخصی رفیق. چطوری آلمان موضوع اجاقو فهمیدن مأمور حفاظت و کانال فرارو؟ چطوری که ما اینجا آرام بزنیم اونا میفهمن؟ اگه از روش کار من راضی نیستین یه نفر دیگه خود حرف نزن، حکومت تفسیری نداره. من فقط میخوام بدونم چه جوریه که اونا اینقدر زرنگن. شاید راداری چیزی دارن، شاید یه میکروفون اینجا کار گذاشتن. آره درست توی ساز جایی بیچاره. Or maybe it's not that they're so smart, maybe it's that we're so stupid. Maybe there's somebody in our barracks tipping them off, like one of us. You don't say. Yes, I do say. One of us is a stoolie, a dirty, stinking stoolie. Is that Einstein's theory, or did you figure it out for yourself? Hey! Hey! New dames in the Russian compound! She's built like a brick Kremlin. Hey, comrade, here I am, Harry Shapiro, the Volga-Bomber, the barracks 4. Lay off, the blonde is mine. Hey, Volga, wait for me. What is it? Let me go! They'll shoot you. Let me go! Let me go! They'll shoot you, animal. I don't care. Let me go! Chow, animal, chow! I don't want to eat. I want to go over there. I just want to talk with them. No, you don't, animal. You don't want to talk to any broads with boots on. I don't care if they wear galoshes. You want Betty Grable? Let me go! Betty Grable! Remember, animal, I told you that when the war was over, I'd get you a date with Betty Grable? How are you gonna get me a date with Betty Grable? How? We go to California. I got a cousin that works for the Los Angeles Gas Company. That's how we get the address, see? Then we go to the house, and I ring the bell, and when she comes to the door, I say,
Congratulations, Miss Grable. We have voted you the girl we'd most like to be behind barbed wire with, and I'm here to present the award. What's the award? What do you think, Jerko? You're the award. Me? Well, supposing she don't want me. Well, if she don't want you, she don't get nothing. You're teasing me again, Harry. Let go and show on this show! Show! این آب زیپا مال خوردن یا ریش خوردن. ریش زدن. دیگه کسی سوپ سیب زمینی نمیخواد؟ نه بابا نه. مطمئنین؟ آره. غذای من کو کجاست؟ غذا حتما باید جوراباتو مینداختی تو صابونه ای من؟ بد آوردی. کردین زندگی بیزارم. بجام کوکی خیلی گشنمه. حاضر. آروم باش آروم باش. این از کجا آمده؟ از یه مرغ دوست من. یه مرغ از این طوفان بیزاره. مگه یادت داشتنی ما؟ خیلی عالیه. حالا میخوای خودت تنهایی بخوری؟ سفیده و زردش. اشکالی نداره که ما بوش کنیم. زیاد بهش نزدیک نشو. پوستشو که خیال نداری بخوری؟ نه مال شما. بیا خیلی ممنون. باش باید چیکار کنیم؟ میتونیم بکنیم مشنیم ها. ممکنه برای کریسمس یه مرغ برامون سبز بشه. اگه من جای تو بودم اون تخم مرغ یه جای دیگه میخوردم، مثلا تو کانال زیر خوابگاه. امروز بوش خیلی عالیه. خب آقای تاجر بگو ببینم در مقابل اون تخم مرغ چی به آلمانیا دادی؟ 45 تا سیگار، قیمتا رفته بالا. منظور سیگاراییه که دیشب از ما تلکی کردی. خب با اونو چیکار میتونستم بکنم؟ من سیگار برگ میکشم. واقعا که آلمانیا شب دوستای ما رو میکشن، این آقا روز باهاشون معامله میکنه. This may be my last hot breakfast on account of they're going to take that stove out of here, so would you let me eat it in peace? No, ain't that too bad. Tomorrow you'll have to suck a raw egg. Oh, he don't have to worry. He could always trade the Krauts for a 6-burner gas range. Maybe a deep freeze, too. What's the beef, boys? So I'm trading. Everybody here is trading, so maybe I trade a little sharper. Does that make me a collaborator? A lot sharper, Sefton. I'd like to have some of that loot you got in those footlockers. Oh, you would you? Listen, Stoop, the first week I was in this joint, somebody stole my Red Cross package, my blanket, and my left shoe. Well, since then I've wised up. This ain't no Salvation Army. This is everybody for himself. Dog eat dog. You stink, Sefton. Don't come off it! Now you've done it, you've given me nervous indigestion. Here, Joey. Anything else bothering you boys? Yeah, just one little thing. از کجا میدونی مانفردی و جانسون از جنگل خارج نمیشه؟ خب مطمئن نبودم ولی امکانش کم بود. منظورت از این حرف چی بود؟ جسد اونا اونجا تو گره افتاده و من میخوام علت چی بذار من علت. چون تو مأمور حفاظت گفتی فرارشون بی خطره و تو رئیس خوابگاه موافقت کردی. علتش این بوده. اصلا شما چی رو میخوای ثابت کنی؟ کانال فرار میکنید. راه مخفی. ای گوش کن. تو به من گوش کن. فکر میکنی احتمال فرار کردن از اینجا چقدره؟ تازه فرض کن میرسین به سوئیس یا اصلا به وطنتون. بعدش چی؟ یه مدت بعد وارد یه زندان دیگه میشی. البته اگه شانس بیاری. برای همینه که من اهل فرار نیستم. سیگار کوکی. شماها قهرمانین. هر کار دلتون میخواد بکنین. ولی من اینجا میمونم.
چون نازیایی که من میشناسم از این فرصت به کسی نمیدن. اگه لازم بشه برای کمی غذا و تشک بهتر با دشمن معامله میکنم. حالا میخواد خوشتون بیاد یا بدتون بیاد. تو آدم عوضی هستی. This war's gonna be over someday. Then what do you think we'll do to crowd kissers like you? That's enough stuff. Eddie's, you All right, break it off down there. Eddie's for the news. All right, Eddie's. Today's camp news. Father Murray announces that due to local regulations, the Christmas midnight mass will be held at 7 in the morning. 7? He also says, quote, all you sack rats better show up for services and no bull from anybody, unquote. Eddie's. Next. Monday afternoon, a sailboat race will be held at the cesspool. See Oscar Rudolph of Barrack 7 if you wish to enter a yacht. All right, Eddie's. Next. Jack Cushingham and Larry Blake will play Frank Donata and Mike Cohn for the Pinochle Championship of the camp. That's a fix. All right, Eddie's. Next. Tuesday afternoon at 2 o'clock, all men from Texas will meet behind the north latrine. All right, Eddie's. Next. A warning from the Commandant. Anybody found throwing rocks at low-flying German aircraft will be thrown in the booth. All right, Eddie's. Are the doors covered? Yeah, the doors are covered. Okay, Steve, give him the radio. میتونی 2 روز دیگرش دارین. 2 روز؟ قرار بود 1 هفته نگرش دارین. شانس آوردین تونستم بیارم. تا اگه بازم شانس بیارین آلمانیا پیداش نکنن این خواب تلز شدن. نگران نباش. حواس. یه عده برن آنتن رو بس کنن. We can catch the BBC. آنتن بس بشه، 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 آنتن بس بشه. پاس این بر کجا داری میدی؟ بابا من اینجا وایسادم. تو یار منی. باید به من پاس پاس بده پاس. جایی رو گرفتی؟ یه چیزایی هست. البته به صورت رم. اگه نمیتونی اخبار جایی رو بگیری یه موسیقی خوب پیدا کن. هنوز نتونستی چیزی بفهمی؟ صبر کنین، ساکت. 5 لشکر زرهی و 9 لشکر پیاده نظام از ارتش آلمان به سرعت وارد وایلدر میشوند. کجاست که نازی‌ها وارد نشد؟ جناح دیگری از آلمان ها در 14 مایلی قرب تامیتی آبی دیده شده و با ستون های تانک به سوی باستون در حرکت است. شد کن بینم بلدی سرکار. آره بابا بلد بفرمایین بالیبال. فکر نمی کنم بلد باشه. نه بابا بلد نیست. در بزن همانجی از لوکزامبورگ رد می شود. طبق گزارش به علت بدی هوا پیشروی کند بوده و در این فاصله 2 واحد از واحدهای تانک پاتن به طرف باستون حرکت کرده و سعی دارن به طرف یالا قطع شد. لعنتی رادیو هم توش موند، پاتن توش مونده، مام توش موندی. ظاهرا بیشتر از اونی که فکر میکردی طول میکشه نه؟ ساکت. جمع کنید.
آقایون به نظر میاد که مزاحمتون شدم. ببین شلتز خودتو به اون را نظر. Guns? Ah, you're joking. Always with the wisecrackers. Wisecrackers. Where did he pick up his English? In a pretzel factory? You always think I'm a square. I've been to America. I've been wrestling there. I wrestled in Milwaukee, in St. Louis, in Cincinnati, and I will go back. The way the war is going, I will be there before you. You should live so long. Yeah, that's me in Cincinnati. Who's the other wrestler, the one with the mustache? That's my wife. Hey, look at all that meat. Ain't she the bitter end? Oh, give it back. You must not arouse yourself. Hey, Schultz, I got a deal for you. Suppose you help us escape. We'll go home and have everything waiting for you in Madison Square Garden. For the heavyweight wrestling championship of the world, in this corner, Schultz, the Beast of Bavaria, versus the Hunchback of Stalag 17. Sie that? Raus mit den Aufmarschtegenden da! Raus damit! And now, gentlemen, we will all go outside for a little gymnastics. We will grab some shovels and we will undig that tunnel which you digged. Schultz, why don't we just plug up the tunnel with the commandant on one end and you on the other? It isn't me, it's the orders. I'm your friend. I'm your best friend here. Cut out the guff, Schultz. We're on to you. تمام اتفاقات اینجا با خبر میشه. یکی خبر میده. من که نمیگم. داری وقت خودتو تلف میکنی. یالا بچه‌ها بریم بیرون. بریم بیرون مطلشین. شولتز دوست عزیز ماست. چای از سر نخی به ما بده. یالا شولتز بگو. کی بهتون خبر میده؟ خبر فرار مانفردی و جانسون. موضوع بخاری روی کانال فرار. یالا شولتز بگو کی بهت خبر میده؟ کدوم یکی از ما؟ شماها چیه؟ کدوم یکی از ما جاسوسه؟ میخواین بگید یه زندانی علیه رفقای زندانی خودش جاسوسی میکنه؟ نمیتونه باشه. البته تا جایی که به من مربوط میشه میگم جز این نمیتونه باشه. فایده نداره شولتز. چرا بهشون نمیگی که منم؟ چون من اینجا از همه بهتره، بهم بد نمیگذره و وقتی هم جنگ تموم شد قرار نازی‌ها به من یه پست خیلی خوب بده. شما و سرای جنگی واقعا که توی سوراخی زده به سرت. برای همینه که دوستتون دارم. کاش میتونستم شما را برای کریسمس دعوت کنم بخونم. اون وقت کلی از دستتون میخندیدم. تفلکای بیچاره فردی و جانسون. آره اونا از بازداشتگاه شماره 17 خارج شدن. البته نه اونطوری که خودشون میخواستن. بدون شکی که از ماها به نازی‌ها خبر میده. ولی کی؟ آنیما، هری، هافمن، پرایس، بلوندی، جوی دیوونه، من که نبودم. شاید کار سفتن. Sergeant J.J. Sefton. I guess it's about time I told you a few more things about that Sefton guy. If I was anything of a writer, I'd send it into the Reader's Digest for one of those most unforgettable characters you've ever met. He was a big-time operator, always hustling, always scrounging. Take, for instance, the horse races. Every Saturday and Sunday, he'd put on horse races. He was the sole owner and operator of the Stalag 17 Turf Club. He was the presiding steward, the chief handicapper, the starter, the judge, the breeder, and his own bookie. He was the whole works, except that I was the stable boy for 5 smokes a day. Give me equipoise, 10 on the nose. 10 on the nose. Come on. 10 on Schnickelfritz. Equipoise. Schnickelfritz. Equipoise. Come on, boys, the horses are at the post.
Equipoise? Equipoise. 10 on equipoise. 5 on Seabiscuit, and I'll pay you when the Red Cross parcels come in. No credit. Have a heart, Sefton. Sorry, it's against the rules of the Racing Commission. Any more bets? Ready, Cookie? Ready? Let 'em go! And they're off and running at Stalag 17. Come on, you beauty! Equipoise, what is Come on, that? baby! Don't be no rat, daddy, and buy a piece of cheese! No, let's go! This way, this way! Right now, you dog! Hey, that's no horse, that's a diamond! Please, please, for Daddy, for Daddy! The winner is number 5, Snicklefritz! Snicklefritz. I told you, Snicklefritz, you made me bet on Equipoise. I clocked him this morning. He was running like a doll. You clocked him? Why don't I clock you? Another one of his enterprises was the distillery. He ran a bar right in our barracks selling schnapps at 2 cigarettes a shot. The boys called it the flamethrower, but it wasn't really that bad. We brewed the stuff out of old potato peels and once in a while a couple of strings off the Red Cross parcels, just to give it a little flavor. It ain't fair, Harry. I'm telling you, it ain't fair. My Betty, ain't she beautiful? She married an orchestra leader. So what? There's other women. Not for me. Betty. Betty. Forget Betty, animal. I'll get you a date with some of those Russian women. You'll get me a date. Sure. I'll get you into the Russian compound. Oh. Pinky Miller from Barracks 8 tried getting over there, and they shot him in the leg. It takes a gimmick, animal. I figured us a little gimmick. You did? Sharp. Sometimes I'm so sharp, it's frightening. To the brick Kremlin. She'll never forgive me. Come on, animal. What are you serving today? Nitric acid? I only work here. Talk to the management. All right. Mr. Management, what are you trying to do? Embalm us while we're still alive? What'd you expect for 2 cigarettes? 8-year-old bottle and bond? All the house guarantees is you don't go blind. Blind? Harry! Harry! Harry, I'm blind! Harry! Harry, where are you? I can't see! I'm blind, Harry! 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 I'm blind! Blind? How stupid can you get, animal? The killadiller, of course, the real bonanza, was when Sefton put up the observatory. He scrounged himself some high-powered Kraut lenses and a magnifying mirror and got Ronnie Bigelow from Barracks 2 to put the whole shebang together for a pound of coffee. On a clear day, you could have seen the Swiss Alps. Only who wanted to see the Swiss Alps? It was about a mile away, that Russian delousing shack, but we were right on top of it. It cost you a cigarette or a half a bar of chocolate a peek. You couldn't catch much through that steam, but believe you me, after 2 years in that camp, just the idea what was behind that window sure spruced up your voltage. Let's go. 20 seconds to a customer. Hey, Sefton, what's snarling up the traffic? By the time we get to look, they'll be old hags. Simmer down, boys. Simmer down. There'll be a second show when they put the next batch through. Hey, Sefton. What's the big idea? Take that telescope out of here. Says who? Says me. You take it out. Only you're going to have a riot on your hands.
Every time the men get Red Cross packages, you have to think up some angle to rob them. When the Krauts find that gadget, they'll throw us all in the boob. They know about that gadget. I'd worry more about that radio. Maybe they also know about your distillery and the horse races. That's right. Just what makes you and them Krauts so buddy-buddy? That's security. Go on, tell him, Price. You got me shadowed every minute of the day. Why haven't you found out yet? Not yet. Answer the question. How do you rate all these privileges? I grease the crowd guards. I give them 10% of the take. And maybe a little something else, Septon. A little something what? Maybe a little information. Break it off! How much more do we have to take from this crud? There'll be no vigilante stuff. Not while I'm barracks chief. Hey! Look at them! Those crazy jerks! They won't get away with it. The Krauts will shoot them. It's Harry and the animal. They're trying to sneak into the Russian compound. Past the 50-yard line. Quarterback sneak. Look at him go! Those idiots will paint themselves right into their graves. Hey, the brick traveling! Hey, Olga, Volga, wait for me! The animal. The window. Was soll das? Was machen Sie hier? Sie sind verhaftet! So life sort of drifted back to normal in Stalag 17. It was a couple of days before Christmas and everything seemed quiet enough, but underneath it all we knew we were sitting on a barrel of dynamite and that the stoolie, whoever he was ready to strike again at any second. Addies! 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 All right, Addies! Addies! Mail call! Hey, man! Anything for Stanislaus Kuzava? First, the Commandant is sending every barracks a little Christmas present. A copy of Mein Kampf. All right, Addies! In the words of Oates von Scherbach, now that the German victory is in sight, all American prisoners are to be indoctrinated with the teachings of the Fuhrer, unquote. In my own words, unquote. That's the wrong direction. Give that man a Cupid doll. Martin? Yeah. Shapiro? Yep. Price? Yeah. Krasinski? Yo. McKay? Yo. Shapiro? Shapiro? Manfredi? Shapiro? Musgrove? Hey. McKay? Yo. Peterson? Yeah. Close? Yeah. Pirelli? Hey. Coleman? Yo. Shapiro? Nothing for Stanislaus Kuzava? Shapiro? Shapiro? Agnew? Here. And just what makes you so popular? Happy? Yeah. It's amazing. 50 million guys running around loose back home, and all those dames want is Sugar Lip Shapiro. Close? There.
father. Yeah? Give this to Joey, will you? Hey, is that all the mail? Yeah. That is. Here's a little something from Father Murray. One to each barrack. And he says he wants you cruds to cut out all swearing during Yuletide. How'd he get those trees? I don't know. Prayed, I guess. They grew out of his mattress. Come on, Steve. Hey! What do we do for decorations? For that, you gotta pray yourself. And so, Joey, we do hope that you will finish that last year of law school when you come back home. Law school? Hey, you don't want to be no stinking lawyer with a stinking briefcase in a stinking office, do you, Joey? Nah. And do keep writing, son. Your letters are very dear to us. With all our love, Dad. Hey, it's from your dad, Joey. Here, take it. Next time we write to your folks, you know what you're gonna say? You're gonna say that you don't want to be no lawyer. That you want to be a musician, maybe, huh? I play the flute. Yeah, Joey? I saw a wonderful article on German prison camps in one of the magazines. Mom reads a lot. They showed pictures of the tennis courts, and they also say that in the winter they freeze them over so you boys can ice skate. Anything about us grouse hunting in the Vienna woods? In a way, I'm glad you're not in America right now, with everything rationed here like gas and meat. Heart-rending, ain't it? Why don't we send them some food parcels? What do all those broads say? What do they always say? Let me read one. It's not good for you, animal. Hey, this is with a typewriter. From a finance company. So it is from the finance company. So it's better than no letter at all. So they want the third payment on the Plymouth. So they want the fourth, the fifth, the sixth, the seventh. So they want the Plymouth. Sugar Lip Shapiro. Amazing, ain't it? I believe it. I believe it. You believe what? My wife. She says, darling, you won't believe it, but I found the most adorable baby on our doorstep, and I've decided to keep it for our very own. Now, you won't believe it, but it's got exactly my eyes and nose. Why does she keep saying I don't believe it? I believe it. I believe it. I believe it. This is it, gentlemen. Don't bother to scrape your shoes. خیلی خوب بچه ها، اینا مهمونای تازه ما. ایشون ساتوان وارم و اینم گروفان مکردی. خواهش میکنم بچه ها، خیلی از آشناییتون خوشوقتم. راستی آزاد چطوره ساتوان؟ آره بیرون چه خبره ها؟ خیلی خوب خیلی خوب. حتما دونین کی از اینجا نجات پیدا میکنن. ساکت! لطفاً حدود یه هفته اینجا پیش ما میمونن. بعد انتقالشون میدن به بازداشتگاه اثران. ظاهرا خطای راهن از کار افتاده، چون یه نفر قطار مهمات آلمانا رو منفجر، یه نفر که پیش شماست. کار لطفاً بوده. درست تو ایستگاه 50 تا نگهبان آلمانی بود. خوشحالیم شما رو قاطی خودمون می‌بینیم. آره درست میگه، برای جشن کریسمس رسیدیم. در جمع دوستان اسیر عید خوبی خواهیم داشت. طرف و نفسش هست، تخصصش تقلیب از شخصیت‌ها. میتونه هر کسی رو در بیاره. راستی ادا یکی رو در بیاره. ادای کارگردان در بیار. همه جورش بلدی. خیلی خوب، ببین اسکارلت، من دیوونه تو همیشه هم بودم. من موقع صبحونه تو رو میدیدم، موقع نهار میدیدم و موقع شامم میدیدم، ولی حالا میبینم که بیرون غذا میخوری. داغ دلمو تازه نکن. بس دیگه، اینا 2 روز قبل سقوط کردن و از اون موقع پیاده روی کردن. برای تخت شما رو نشون میدم. ممنون. انیمال براشون چایی درست کن. تصادفاً 2 جا تو این قسمت خالی شد. شما کدومشو می‌خواید، بالا یا پایین صبح؟ فرقی نمیکنه. مهم اینه که یه جایی بخوابن. ستوان دانبار؟ بله. شما همون ستوان جیمز اسکالر دانبار آمریکایی هستین؟ بله خودم هستم. ما هم دیگه رو میشناسیم؟ ظاهرا اون شما رو میشناسه، ولی شما نمیشناسینش، مگه اینکه دزد خونه‌تون بوده باشه. شایدم بشناسه.
قرار بود یکی از ما افسر بشه یادته؟ ولی نامردا منو رد کردن و تو موفق شدی. علتش هم حق و حساب کلونی بود که به فرمانده هنگ دادین، درسته؟ آخه مادرش 20 میلیون دلار ثروت داره. 25 میلیون. تو ارچه امریکا از این چیزا زیاده بچا، من چوبشو خوردم. وقتی مثل من فقیر باشی یه عمر گروبان با. بس کن صفه. ببینم با اون همه پول مادر تعجب میکنم چرا تا حالا یه ژنرال ترسونش. گفتم بس کن، نکنه میخوای دعوا مرافع بزنی. چای در روی ایوان سرو میشود قربان. انیمال پس دستمال سفره کو. خب بفرمایید بشینین قربان. چه میز خوب و مرتبی برامون چیدن. حتما از یه محل اشرافی اقتباس شده. انیمال چند دفعه باز بهت بگم همیشه باز از سمت چپ صرف کنی پسر. متشکرم جیم. یه وقت دلخور نشین، این دوتا دلغکای خوابگاه من. شما رو کجا دستگیر کردن؟ اطراف فرانکفورت؟ نزدیکی های فرانکفورت. با بمب افکن بودیم؟ شکاری. چند تا سقوط کردن؟ حدود نصف هواپیماها. انگلستان هم بودین؟ آره واردینگتون با گروه بمب افکنا بودم. پیتر چطور اون قطار رو با 50 تا نگهبان منفجر کردین؟ راستش فکر میکنم شانس آوردم. نذارین گلتون بزنه. جیمز کگی هم نمیتونست همچین کاری بکنه. موضوع از این قرار بود. توی دفاع در فرانکفورت بودیم. میفهمین؟ یه قطار مهمات از راه رسید. بزرگترین قطار مهمات که در عمرم دیده بودم. میفهمین؟ اون داره موضوع رو زیادی گنده میکنه. خیلی هم ساده بود. راستش شانس. Into the men's room, fixed myself up a little time bomb, broke open the window, and when the ammunition train started pulling out, I just tossed the thing into an open car. I guess there must have been some straw in there on the floor. Yeah. About 3 minutes later, you can hear it. Boom! Understand? Broke every window in Frankfurt. Understand? It was gorgeous. Wait a second. I'm not through. Understand? I wouldn't talk about things like that. They never caught on. They may. That's why I'd keep my mouth shut. Why? We're all Americans here, aren't we? Yeah, the crowds have a way of getting information. آره به خصوص تو این خوابگاه. چرا؟ ما هم دنبالشیم که بفهمیم. فقط یه جفت دیگه مونده. بازم گیر میاریم. ببینم اینجا جایی هست که بشه یه دوش آب داغ گرفت. دوش داغ؟ اینجا رو از دوش داغ خبری نیست. باید به لگن قرارت کنی. توی لگن؟ چی میخواستی خوشتی؟ باشگاه افسران با حمام سونا و احتمالاً ماساژ؟ یکی دوتا زدی و من نشنیده گرفتم، ولی مثل این که یواش یواش داری شورش رو در میاری. اگه از پولدار بودن مادر من دلخوری بشین تو آب سرد، ولی دوره بر من ببین صفا اینجا کسی نیست که کمکت کنه. تک و تنها هستی. مادر پولدارت هم نیست که مواظبت. Now let's see how good you can swim. I can swim all right. ما 3 تا استخر داریم و یه دریاچه اختصاصی. معلومه. خداحافظ بچه‌ها، تاکسی منتظرمه، باید برم. Got the horseplay, Harry. What's the matter with you guys? Get ready. Here he comes. Czechoslovakia und Polen kaputt und بود کردند. هلند هم از حال رفته و دمدمای آخرشه. اروپا در چنگ ماست و نفسش بند اومده. گرونتاین همه چیز گرونتاین فینیش کار تمام است. آقایان توجه کنید. هایل پیتر هایل دنبال چی کار داری میکنی؟ دارم به زور دگدک القا میکنم. شما همه القا شدین آقایان؟ همه نازی های خشن خوبی شدین؟ همه آلمانی های خوبی شدین؟ پس همه با هم به جناب شولز احترام میذاریم. آقا پیتر های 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 های. یه هیتلر برای دنیا کافیه. زود اون سیبیلا رو بردارین و مسخره بازی رو کنار بذارین. شما میخواین گشتاپو منو بازداشت کنه؟ یاول! حالا بگید یاول، ولی مطمئن باشین که بعد از رفتن من تعصب میخورید. میخواین یه نفر جام بیاد که اهل شوخی نباشه. خیلی خوب بچه‌ها، سیبیلا رو بردارین. موضوع چیه؟
فرمانده لطف کردن و به خاطر کریسمس براتون یه پتوی تمیز فرستادن. هر زندانی باید یه پتوی تمیز داشته. Convention. I'm sure you will find that we are treating you very well. Now you must not run around your underwear. And take off the wash. The commandant wants all the barracks to be spick and also span. Yeah, we'll put pink ribbons on the bed bugs. The commandant also sends you clean blankets. He wants every man to have a new clean blanket. آره خبر داریم. سال قبلم دادیم. ولی 5 دقیقه بعد از رفتن نماینده ها ژنو و صلیب سرخ پتوها نیست شد. بله. فرمانده ضمناً گفتن که رادیورم از این خوابگاه ببرن. رادیو؟ کدوم رادیو شو؟ همونی که تو خوابگاه قایم کردی. یعنی نمیدونین؟ همونی که دوست یه پای شما قاچاقی با خودش تو محبت میگردونه. نکنه تو یالا رادیو رو ما اینجا رادیو نداریم. خیلی خوب آقایون، پس مجبورم خودم پیداش بکنم. خب بذاریم ببینم. یعنی کجا ممکنه باشه؟ شاید تو تخت ستوان باشه. او نه، تو تخت ستوان نیست. ستوان تازه وارده. شاید این طرف باشه. این کوچولو کوچولو نه، ولی دارم بهش نزدیک میشم. آها، سر بزنگاه هستم. خودشه. این چیه؟ این آبه؟ کلموشه. این چیه؟ گوش پاک کنه مادر بزرگ منه. نگاه کن لطفاً. دلقکای نصف دنیا اینجا جمع شدن. آخه شما با یه لشکر دلقک چطور انتظار دارین پیروز؟ امیدمون اینه که شماها از خنده بمیرین. بله. حالا همه برید بیرون. زود همتون برید بیرون. برید پتو بگیرین. برید بیرون. تو هم همینطور برو بیرون. یالا برو بیرون. زود باشین بچه ها. هراو. لعنت به این شور. از اولش هم میدونست که رادیو کجاست. این جاسوس هرگز برنامه های ما رو خراب کرد. باید زودتر با سفتن حرف بزنیم. کسی سفتن ندیده؟ چی؟ تو سفتن این دوره برا ندیدی؟ نه ندیدم. خیلی خوب. بیاید تو. من از بابت گرفتن تلموشتون خیلی متاسفم، ولی شنیدن اخبار جنگ یه خورده براتون ناراحت کننده است. ها؟ Raus mit dem Draht und den Ball auch! Raus damit! I might as well also confiscate the antenna. American know-how. All right, Cookie, let's hear it. Where's Sefton? I don't know. He wouldn't be at the commandant's, would he? I don't know, I told you. When did the crowd trade him for the radio? I don't know. Why don't we just look in these footlockers? No. Come on, you little stooge. Hand over them keys. I haven't got any keys. Okay, then I'll get me a key. Oh, hey. Okay, Hoppy? Okay. Hey, wait a minute. Hey, don't. Sefton will get mad. Of all the hardened cruds. It looks like Macy's basement, don't it? That kid's richer than my mother. Ah, shut up! For crying out loud. What would he be doing with these? Suppose you ask me. Go on, ask me. Because I got the goods on Mr. Sefton. Because this time he didn't shake me. Take a look for yourself. It'll curdle your guts. The Russian women. Get away! Here, try the end window, where the candy is. Come on, Hoppy, we all want to see. How'd he get over there? Easy. Walked right through the gate, past the guard like it was some crowd field marshal. Now we know what he got for the radio. This is murder.
This stinking miser keeping all that for himself? So I'm a vigilante, huh? So what are the barracks officers going to do now? Don't worry, Duke. We'll handle it from here on in. Well, you'd better handle it fast before he sells us all down the river. سلام. به شام نرسیدم. چی شده بچه ها؟ اتفاقی افتاده؟ آره حضرت آقا، سرت به تنت زیادی کرده. منظور؟ حق و حسابت نازیه دادن؟ زاقسیامو چوب زدین؟ آره کاسبی محشری. 2-3 واسه سیگار واسه آدم کلی کار انجام میده. نازیه خودشون از همه گشنه ترن، ولی بین خودمون باشه هیچ کجا خرتر از این نازیای احمق تو دنیا پیدا نمیشه. 2 تا سیگار بهشون بیشتر بدی راه فرار رو نشونت میدم، ولی حیف که من اهلش نیستم. این چیه؟ چی شده کوکی؟ کار کی بوده؟ کار ما. خدا کنه چیزی کم نشده باشه. اموال شخصی منه. اون رادیو هم مال ما بود، همینطور مانفردی و جانسون. موضوع رادیو چیه؟ بله بگو چیه؟ بی خودی حاشیه نرین. میدونیم جاسوسی میکنه و میدونیم مجازاتش چیه. پس دست به کار میشیم. دست به کار چی بشیم؟ اینجا چه خبره؟ برای من دادگاه تشکیل دادین؟ چرا تناب نمیارین تا کارتون رو انجام بدین؟ وسوسه‌ام میکنی؟ من میدونم موضوع چیه بچه‌ها. زیادی تو این بازداشتگاه موندین، 2 رو با 2 جمع کردین و شده 4، ولی خب 4 نیست. به نظر تو چند تا میشه سافتن؟ فقط باید بگم که شما طرفتون عوضی گرفتین. دارم بهتون میگم آلمانا توی خوابگاه 2 تا جاسوس نمیذارن. هر کاری که با من بکنین باید بعداً وقتی پیداش کردین با جاسوس واقعی هم بکنین. ساکت بچه‌ها، فرمانده داره میاد. Achtung! Der Herr Kommandant! Good evening, sergeants. Little coffee clutch you're having, eh? Gloomy in here, isn't it? رئیس خوابگاه کجاست؟ بله آقا. یه صدفان اینجا داریم. صدفان جیمز دامبا. بله آقا. صدفان دامبار منم. شمارتون چیه؟ 105-353. درسته. صدفان دامبار، مثل این که باید به خاطر این وضع ازتون معذرت بخوام. ما معمولا افسرهای زندانی رو پیش درجه دارای اسیر نمیفرستیم. جالبه. در برلین به خاطر مختل شدن وضع حمل و نقل عصبانی هستن. خیلی هم عصبانی هستن. احتمالا در جبهه شرق بیشتر عصبانی هستن، چون منتظر اون قطار مهمات بودن. شما موافق نیستین صدفان؟ من نمیدونم شما راجع به چی حرف میزنین سرهنگ. خب صدفان، چطوره بیاییم اتاق من تا با هم صحبت کنیم؟ اونجا بیشتر بهتون خوش میگذره. برای چی؟ من همینجا راحتم. به من لطف، چون از مصاحبت شما لذت خواهم برد. میدونین آخه من مبتلا به بیخوابی هستم. بهتره چند تا قرص خواب بخوریم که بخوابیم. افهم. زندانیام حقوقی دارن سرهنگ. برای چی اونو با خودتون میبرین؟ به عنوان اسرای جنگی بهتره زیاد فضولی نکنیم، وگرنه وضع از این بدتر میشه.
موضوع قطار مهمات از کجا فهمیده؟ حتما از فرانکفورت تا اینجا جریان برای همه تعریف کردیم. ما حرفی نزدیم. خب شاید یه جایی گفتین. خوب فکر کنین. لازم نیست فکر کنم. من هیچی به هیچ کس نگفتم، حتی یک کلمه، تا وقتی رسیدیم به این خوابگاه. من بازم فکر میکنه این کار من بوده. چند نفر سر یه نفر، این نامردیه. شاید خیلی ها به عید و پاپا نوئل اعتقادی نداشته باشن و بگن همچین چیزی نیست، ولی من از بچگی بهش اعتقاد داشتم و دارم. برای مدتی فکر می‌کردم آلمانی‌ها گوزنای سوخته پاپا نوئل کشتن که سراغ اونها، ولی نه. روز قبل از کریسمس نماینده صلیب سرخ با یه مقدار هدیه برای اسکار وارد شد. قهوه آورده بود، قند، دال خشک، مسواک و کلی چیزای دیگه. حضورش باعث شد ما آزاد باشیم. یعنی نازی‌ها مجبور بودن به خاطر حضور نماینده صلیب سرخ اجازه بدن ما شب کریسمس یه جشن مختصری بگیریم. ولی نمیدونین چقدر برامون جالب بود. توی محیطی که نمیتونی نفس بکشی، یه دفعه وضعی پیش میاد که میتونی جشن بگیری. برای همین ما تصمیم گرفتیم دری از عزا در. Schnell, bevor der Mann vom Roten Kreuz inspizieren kommt. آی شولتز، چرا اینجایی؟ باید الان بیرون باشی. نماینده صلیب سرخ اومده آذوقه تقسیم میکنه، اون وقت تو نرفتی بگیری. اون خدای من، این چه قیافه‌ایه که پیدا کردی؟ دعوا کردی؟ داری برای کریسمس این جفت جوراب ابریشمی خوشگل برگی دلت خواست هدیه کنین؟ تو اول بگو ببینم کی این برا رو سرت آورده. شاید من جوراب ابریشم بگیرش. به به، عالیه. فکر کنم با این بتونم صدای زنم رو خفه کنم، ولی این برای دخترم مناسب‌تره. می‌دونی آخه سیگارم میدم به خودت که دود کنی. 200 تا سیگار؟ بگو در قبال این از من چی میخوای؟ رفت کیه؟ اونی که با تو کار میکنه کیه؟ چطور خبر؟ من سیگارای تو رو نمیخوام. میکنم 400 تا. نه گوش کن شولتز، بهتر حرف بزنی چون بالاخره جریانو میفهمم. حالا کمکم بکنی یا نکنی؟ من ولکن نیستم مگه اینکه اونا منو بکشن تا آروم بگیرم. پس حرف بزن. چی بگم؟ نه من هیچی نمیگم. چند تا میخوای؟ 1000 تا؟ نه چیزی نمیخوام. میگم نمیخوام. نه آقایون، وقتی نماینده صلیب سرخ برای بازدید به خوابگاه شما میاد، دوست ندارم کسی شکایت بکنه. طبق دستور فرمانده هر کس شکایت بکنه به زودی از حرف زدن خودش پشیمون خواهد شد. نگاه کنین، بعد اون همه کتکی که خورده بازم مشغول تجارت و معامله با نازی‌هاست. بازم دوست داری کتک بخوری؟ بعضی آدم بشو نیستن. این یخو از پشت بوم کنده. تو جاسوس کوچولو. یالا بهش بگو تصمیم چی بوده. من با رؤسای خوابگاه‌های دیگه تشکیل جلسه دادم ثبت تا شاید تو رو به یه خوابگاه دیگه منتقل بکنیم. ولی ظاهرا همه به اندازه ما از تو نفرت دارن. پس رو دستتون موندم. شاید مامورین کفن درفت قبولش کنن. من یه جاسوس نه، جنازه‌شو برمیگرد. دیشب شانس آوردی سافتن. اگه بازم خطا بری همینجا دارت میزنیم. شنیدی چی گفت سافتن؟ آره شنیدم، چون هنوز یه گوشم سالمه. اینجا 2 نفر میدونن من جاسوس نیستم. خودم با کسی که جاسوس واقعیه. تو هفمن، دوک، پرایس، انیمال، هری، بلاندی یا حتی جوی. هر کسی از بهتر مواظب خودش باشه، چون من بالاخره موچشو میگیرم و
اون وقت نوی خدا به دادش برسه. ارتون! همه خبردار، نماینده اثری به سوق اینجا هستن. خواهش میکنم آقایون، راحت باشین. این یه خوابگاه استاندارده، گنجایش 75 نفر رو داره و طبیعتاً هر کدوم یک تخت خواب داره. طبیعیه، چون مشکل میشه 3 نفر رو تو تخت 2 طبقه خوابون. و اما پتوا ملاحظه میکنید که خوب گرمه، 50% پشمه. بله، بوی نوعی هم میده. کی بهشون تحویل دادیم؟ امروز صبح. گرمای این خوابگاه از کجا تامین میشه؟ بخاری که نداره. برای فرار ازش استفاده میکردن. موقتا مجبور شدیم از اینجا ببریم. موقتا یعنی چه مدت؟ امیدوارم تا تابستون طول نکشه. این غذاییه که معمولا به زندانیا داده میشه. شد امروز غذاشون چیه؟ سوپ لوبیا با مرغ. میل دارین بچشین؟ نه ممنون. ببینم پس مرغش کو. باید توش مرغ باشه. اگه پیداش کردیم میفرستیم خدمتتون ژنو. اگه آقایون شکایتی داریم لطفاً به من بگین. ترسی نداشته باشین، بگین. معاهده ژنو برای همین چیزا To protect the rights of prisoners of war, whether they are Americans or Germans. What have you got to say? I like it here. What about you? It's all right, considering. What happened to you? Were you beaten? Why don't you answer? What did you do to this man? They didn't do nothing. Who beat you? Nobody beat me. We were playing pinochle. It's a rough game. Pardon me, sir. Since you want us to speak up. دیشب یکی از افراد ما رو بردن به اسم ستوان دامبا. ممنون میشیم اگه تحقیق بکنید. البته اگه تا حالا نکشته باشنش. این مرد چرا بازداشت شده؟ خرابکاری، انفجار ترن. باید اول ثابت کنن. معاهده ژنو برای همینه، مگه نه؟ نمیشه همینطور یک جو برد و کشت. آره من نبوده. البته که کار تو بوده. 26 واگن مهمات توی چشمه هم زدن، دود شده رفته هوا. اس داره همه جا رو دنبال شما میگرده. اشتفا داره بی خود مردم رو جلب میکنه، در حالی که ما رو اینجا سید کرد. خیلی جالبه، مگه نه؟ بی ادب میشه. آره من نبوده. 9:30. General von Pfeffinger. خب چطور هرچه زودتر با برلین تماس بگیرید؟ آره من نبوده. و این خبر خوبو بهشون بدید. Hauptkommando Berlin, General von Pfeffinger. Dringend. امیدوارم قدر این لحظه رو بدونی ستوان. میدونی من در سوار نظام بودم. خب البته مثل سابق جوون نیستم، ولی میدونی سوار نظام چه کارایی باید بکنه؟ فقط 5 دقیقه رو اون کاناپه بخوابم. 5 دقیقه. جوونها رو میفرستم به لشکرهای زرهی، مسنترا رو میفرستم به قسمت سررشته داری، یا برای سربازگیری اعزام میکنن، یا رئیس بازداشتگاه میشن مثل من برای پرستاری از زندانی های احمق. در برلین حتی فراموش کردن That Colonel von Scherbach even exists. But they will remember now. Berlin, General von Pfeffinger. Oberst von Scherbach, Stalag 17. Melde gehorsamst, haben als Gefangenen den Mann, der Munitionszug in Frankfurt in die Luft gesprengt hat. Jawohl, General. Name? Dunbar. Leutnant Dunbar. Sabotage. Jawohl, General. خب فردا 2 تا مامور اس میفرستن اینجا و شما را به برلین میبرن. در ستاد کل از شما بازجویی میشه. وقتی میرسم به قسمت دستگیر شدنه مطمئناً یادت نمیره که حسابی از من تعریف بکنی. خب الان 3 روزه که من نخوابیدم. اسم منو خوب به خاطر بسپر. شیرباخ، فون شیرباخ. Herein! Verzeihung, der Mann vom Roten Kreuz möchte den Herrn Nova sprechen. Ich bitte. Hereintreten, bitte. خب آقای بازدر، بازداشتگاه رو چطور دیدین؟ شلوغ ولی خب بسیار مرتب، درست میگم؟ من اومدم درباره ستوان دامبار صحبت کنم. ظاهرا باید ایشون ستوان دامبار باشه. درسته. میشه بگین اتهام ایشون چیه؟ این مسائل خارج از اختیارات شماست. این مرد دیگه یک اسیر جنگی نیست.
جرمش مشخص شده. اون یه خرابکاره. ولی سرهنگ تا جرم خرابکاری ثابت نشد. کار من نبوده. من تو ایستگاه فرانکفورت بودم و قطار 5 کیلومتر اونورتر منفجر شد. بس کن، بمب ساعتی کار گذاشته بودی. چی میگی؟ بمب ساعتی کجا بود؟ وقتی اسیر شدم منو کاملا گشتن. و اونطوری که شما اثرا رو میگردین امکانش خیلی کمه که اون رسر در رو بشه. فقط میدونم کار اونه. کاملا متقاعد. من نشدم و بر طبق قطعنامه ژنو در مورد آیا خوابیدن یه زندانی بعد از 3 شبانه روز خلاف قطعنامه ژنو؟ داشتین میگفتین. میگفتم که فراموش نکنیم بعد از اتمام جنگ چیزی به اسم کمیسیون جنایت جنگی هم وجود خواهد داشت. متهم باید با مدارک کافی محکوم بشه. شما مسئول خواهید بود سرهنگ فون شیرباخ. Interesting, isn't it? بسیار خوب. حالا که شما اصرار دارین من مدارکی برای اثبات جرم به شما ارائه میکنم آقای بازداشت. روز بخیر آقا. خیلی میبخشین که شما رو اینطوری پذیرفتم. هیچ اشکالی نداره. من از پوتین خوشم نمیاد. Schultz! Wie ist es möglich, dass dieser Amerikaner eine Bombe bei sich hatte? Er wurde doch bei der Gefangennahme untersucht. Finden Sie es heraus. Aber sofort. I believe it. I believe it. Let's have your dog tags for the Christmas tree. What's the idea? You don't think you can eat that stuff? We're building us a smudge pot so Patton can find us when he comes. 20 parts of cellulose, 1 part phosphorus. Watch. You'll be able to see our smoke signal 4 miles away. But Patton is 400 miles away. Well, I say be prepared. Okay, Boy Scout. Hey, look what we got. The phonograph! Music! Put it down here, boys. We made a deal with Barracks 1. Now, where's that distillery? Over here, boys. Let's have that distillery. Come on, we swapped it for the phonograph. Any objections, Sefton? Take it. پیتر، از دنبال خبری نداری؟ تا جایی که من میدونم هنوز تو دفتر فرمانده است. نگران نباش. When Johnny comes marching home again, hurrah, hurrah, we'll give him a hearty welcome then, hurrah, hurrah, the men will cheer and the boys will shout, the ladies they will all turn out, and we'll all feel gay when Johnny comes marching home. Get ready for the Jubilee, hurrah, hurrah, we'll give the heroes 3 times 3, hurrah, hurrah, the laurel wreath is ready now to place upon his royal crown, and we'll all feel gay when Johnny comes marching home. Love and friendship on the day, hurrah, hurrah, their choicest treasures then display, hurrah, hurrah, and let each one perform some part to fill the joy the warrior's heart, and we'll all feel gay when Johnny comes marching home, when Johnny comes marching home again, hurrah, hurrah, we'll give him a hearty welcome then, hurrah, hurrah, the men will cheer, the boys will shout, the ladies they will all turn out, and we'll all feel gay when Johnny comes marching home. And we'll all feel gay when Johnny comes marching home. Hey! When Johnny comes marching home again, hurrah, hurrah. We'll give him a hearty welcome then, hurrah, hurrah. Oh, the men will cheer and the boys will shout, the ladies they will all turn out. We'll all feel gay when Johnny comes marching home.
Yeah, this kid's too good for me. Let's see how good he is. Same stakes? Sure. Go ahead. Hey, that's not bad. Where'd you learn your pitching? From the farmer's daughter. Something I've been meaning to ask you. It has to do with security. Shoot. ما خیلی مشکل میتونیم وسایلمون از آلمانا مخفی نگه داریم. مثلا وسایل فرارمون رو هر لحظه میان قسمت‌ها رو زیر و رو میکنن. مثل اینکه تو یه چیزی پیدا کردی. خب منظورم صدفانه. یه بمب ساعتی داری درسته؟ اونو از زندان بیرون برده بوده. کجا مخفی کرده بود؟ تو جیبش. کلک قدیمی سیگار و کبریت. چطوری؟ یه کبریت بغلی رو برمی‌داری، یه سیگار روشن می‌کنی. کبریتو می‌ذاری تهش. 3 دقیقه طول می‌کشه تا سیگار تا ته بسوزه. اون وقت کبریت آتیش می‌گیره. ساده است. میشه یه بمب ساعتی. هی خیلی عالی بود. Forget the corkscrew. And have a cigar. Thanks. این هدیه مال توه جویی. بگیرش. شب کریسمس جویی. دوستانت با این هدیه کریسمس رو بهت تبریک میگن. بازش کن. من برات باز میکنم. یالا جویی بزن. حمله هوایی همه از خوابگاه خارج بشن. شما باید خارج بشین. به خاطر خودتون باید بریم بیرون. اون شمع رو خاموش کنید. یالا بچه‌ها بهتره به حرفاش گوش کنید. من که میگم بازم کلکه. آخه شب کریسمسه. زود باشین دیگه. این دیگه چه جور جنگی؟ خفه شو برو بیرون. همه برن بیرون. برید تو محبته زود. تو دیگه چت شده؟ بازم که اینجایی؟ میخوای کشته بشی؟ من همچین علاقه ندارم. شما دوتا زود برین بیرون. شما دوتا همیشه باید آخر همه آره هر کی بخواد اول از همه بره بیرون بقیه میپرن روشو میمونه زیر دست پا. فکر می‌کنی من چطوری اینطوری شدم؟ خیلی خب بریم دیگه. Was ist? Haben Sie es nicht herausgefunden? Noch. Ich weiß alles. Ja, wie hat er es denn gemacht? Ganz einfach. Zigarette? Streichhölzer? Passen Sie ab. Ach so. Ach so.
بالاخره تو بازداشتگاه شماره 17 نازیان مراسم کریسمس برگزار شد. اگه از من بپرسین با اون همه آتشبازی که چیزی نموده بود محوطه رو بفرسته هوا، میگم بازداشتگاه تبدیل به یه میدون جنگ شد. موضوع اولش خیلی عادیه و با جشن سالانه است. Is all that I can say. I love you, I love you. The same old words I'm saying in the same old way. I love you, I love you. 3 words that are divine. And now, my dear, I'm waiting to hear the words that make you mine. Come on, Animal, let's trip the light fantastic. Leave me alone. You don't want to cry over a dame that doesn't even know you're alive? Snap out of it. There comes a time in every man's life when he wants to be left alone. So go away. All right, who wants the Queen of the May? How about you, handsome? You look like Cary Grant. You want to dance with me? Well, I'd love to, Queenie, but, well, one of the other girls asked me first. Bye, darling. Bye. سیگار برق چیزی مونده کوکی؟ یالا کوکی یه سیگار بده من. چی شده؟ تو هم رفتی طرف اونها؟ فکر میکنی من جاسوسم؟ راستش دیگه نمیدونم چه فکری بکنم. میتونم احساس تو رو درک کنم. خیلی زشته یه زندانی علیه هم بنداش جاسوسی کنه. ولی بد نیست بدونی کوکی، جاسوس ما اصلا زندانی نیست. احتمالاً آلمانیه و به جای یه زندانی جاش زدن. گاهی از این کارا میکنم. یه جاسوس قاطی زندانی هم میکنم. یه جاسوس تعلیم دیده. معمولاً دور و بر بازداشتگاه اسرا اطلاعات زیادی رد و بدل میشه. نه درباره اینکه کی قصد فرار داره، بلکه درباره محل خدمتمون، گروهی که باش بودیم و اینکه رادارای دشمناشون چطور عمل میکرد. حالی شد؟ تو این خوابگاه؟ خوب آره، یکی از بچه هاست. اینجا تو جمع ما میخوابه، غذای ما رو میخوره. خوب یادمه یکی از اون آشخارهایی که منو کتک زد به قصد کشت افتاده بود سر. اون کی؟ اینش مهم نیست کوکی. مهم اینه که باهاش شکار بکنی. اگه بفهمم ما بو بردیم فوراً انتقالش میدن به یه جای دیگه، مثلا بازداشتگاه 16 یا 15. اگه بکشیمش
نازیان میان و تمام افراد خوابگاه رو میکشن، هممونو. چیکار باید کرد؟ آخه کیه؟ اگه نمیخوای به من بگی چرا به هافمن یا مأمور حفاظت نمیگی؟ آره، مأمور حفاظت. What's keeping Hoffy? Why don't we get any news about Dunbar? He'll be back. They got no proof. Come on, boys. Soft and sweet. Beguiled. Betty. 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 May I have this dance, miss? Why, sure. Pinch me, darling. Pinch me so I'll know I'm not dreaming. Thank you, darling. I love you. I love you. 3 words that are divine. And now, my dear, I'm waiting to hear the words that make you mine. Did anyone ever tell you you had the most beautiful legs in the world? But it's not just your legs. I'm crazy about that little nose of yours. That cute little button of a nose. The animal. Animal. I've been crazy about you for years. I've seen every picture you ever made. 6 times. I just sit there, watching. I wouldn't even open up the popcorn bag. Animal. Animal, wake up. Wake up. Betty. Betty. Animal, this is me, Harry Shapiro. Harry Shapiro! Harry. Cut the music! Cut the music! Cut it! Annie's! Annie's! معطر چی هستیم؟ یه نفر مواظب در باشه. خوب گوش کنید. افراد اس اومدن دانبار رو ببرن. میبرنش بلم. مدرک پیدا کردن که کارش تمومه. البته تموم نشده. من و آفی نقشه طرح کردیم. سایر خوابگاهان با ما هستن. چیکار میخوایم بکنیم؟ بلانده برام فلاسکو بیار. ببندش به پای سیب. حالا میخوام همه برن بیرون. باید تو محوطه به اندازه کافی سر صدا را بیفته. منم افراد خوابگاهی دیگر رو بیارم. یعنی خیال دارین دانبار رو از دست استصحاب فراری بدیم؟ لااقل میتونیم سعی خودمون رو بکنیم. دوک، پرایس،
ساش هری، شماها برین بیرون و سر جاهاتون وایسین. بقیه‌تونم خیلی عادی میرین بیرون. یکی میرین. آروم بچه آروم، خیلی مواظب باشین و یادتون باشه درسته که نازیا خنگن ولی اینقدرم احمق نیستن. حاضری؟ تمومه. خیلی خوب بریم بیرون. نمیدونم برنامه‌تون چیه ولی هرچی هست احمقانه. ممکنه احمقانه باشه ولی بهتر از اینه که دنبال کشته بشه. آره حق با توه. چطوره من برم بیرون و یه جوری حواس شولت؟ خیلی خوب برو. نگران شولت نباشین، از هفتن بترسین. منو یادتونه همون جاسوسم. ولی این یکی رو دیگه نمیتونید دو بدید. نه از اینکه جاسوس راحت بره تو محوطه بگرده نمیترسین؟ میدونین نازیا برای همچین خبری چی میدن؟ همینجا تو خوابگاه میمونی ساختن و نگاه هم به بیرون نمیکنی. خیلی خوب یه محافظ برام بذاریم. میخوام یه محافظ برام بذاریم چون این دفعه اگه اشکالی پیش بیاد دیگه جای تأسف برای کسی نمیمونه. درسته؟ درسته. خب کی باید محافظم باشه؟ کوکی؟ نه کوکی نه. مطمئن‌تر نیست که مأمور حفاظت خوابگاه این کارو بکنه. خیلی خوب پرایس تو اینجا پیشش بمون. What about Schultz? We'll take care of Schultz. Come on, you two. That's the boy, Joey. این آهنگو ولش کن جویی. یه چیز دیگه برامون بزن. چی دوست داری بشنوی پرایس؟ یا آهنگ شاد یا یه چیز کلاسیک از واگنر؟ با نعل‌بازی چطوری؟ نه تو اهل نعل‌بازی نیستی، تو شطرنج بازی. من زیاد به شطرنج وارد نیستم. بذار ببینم. پیاده اینطوری میره و فیل زربگری اینطور و وزیرم همین طرف میره. درسته؟ چطوره بشینی یه گوشه و دهنتو ببندی؟ یادم ما تو مرستمون یه پرایس داشتیم تو بوستون بود ولی تو گفتی انگلیسی هست. درسته؟ آره من انگلیسی هستم. آره قبلا هم اینو گفته بودیم. اسیر انگلیسی هست. درست که گفتی تو گروه 36 بمباران اونا کار میکرد. بله 36. انگلیس ها چند تا جوخه بمب داشتن میتونی بگی؟ همینطوری میپرسن. داری اصلا بازجویی میکنی؟ داریم آشنا میشیم. میخوام لااقل یه دوست تو این خوابگاه داشته باشم. زحمت نکش ساختن ازت خوشم نمیاد. خوشم نیومده بعدن هم نخواهد اومد. خیلی این حرفا رو میزنم ولی تا چشم هم بزنی میبینی دوست صمیمی شدم و یه عمر با هم رفاقت میکنم. یعنی اونا خیال دارن چه کلکی سوار کنن؟
دانبار کجا بود؟ آلمانی‌ها از بس دنبالش گشتن دیوونه شده بودن. میدونستن هنوز تو محوطه است. چند تا مسلسل اضافی کار گذاشتن و دوباره همه ما رو کنترل کردن. یعنی پلاک و قیافمون رو یه بار با پرونده هامون مطابقت دادن. ولی هیچ کس نمیدونست دانبار کجا مخفی شده. هیچ کس جز هافمن. اون حتی حاضر نبود به ما بگه. The crowd searched under the barracks, they searched the roofs, they even searched the bathroom in the commandant's office. But no Dunbar. Then they tried to smoke him out, throwing tear gas bombs into every barracks, just in case he was hiding up in the rafters. Then they made us stand for 6 hours out there until finally von Schurbuck came out and gave us his ultimatum. سرانجام سرکله فرمانده پیدا شد و به ما گفت اگه دانبار تا صبح بیرون نیاد تمام خوابگاه ها رو سرمون خراب میکنه و براش مهم نخواهد بود که ما بقیه عمرمون رو تو گل و لجن بخوابیم. نمیتونست بفهمه چطور ممکنه کسی ناپدید بشه و هنوزم تو محوطه باشه. اما دانبار اونجا بود. بله، توی محوطه بازداشتگاه. خب بهتر همه جریان رو بدونین. کار مشکلی باید انجام بشه ولی جز این چاره ای نداریم. یکی از ما باید امشب دانبار از اینجا خارج بکنه. حالا ما قرعه کشی میکنیم. شماره هر کسی در اومد این کار رو میکنه. کار خیلی مشکلیه چون آلمانی‌ها انتظار همچین اقدامی رو از ما دارن، بنابراین نگهبانا رو زیاد میکنن. خب هر کسی میخواد تو این برنامه نباشه الان بگه. پس همه با هم هستیم. همه غیر از جایی و البته یه نفر دیگه. خیلی خوب، ببینیم این مرد خوششانس کیه. بذارش به عهده من هافتم. تو میخوای بری؟ نه، میخوام پلک بکشم. خیلی خوب، بکش. آخه فرض کنیم این پلاک من دانباره میبرم. داوطلب قبول نیست برایش. همه ما با هم هستیم. من مأمور حفاظت خوابگاه بودم. با وضعی که پیش اومده ظاهرا کارم خوب انجام ندادم و حالا میخوام جبران بکنم. یعنی این زیادی توقع دارم. همه ما تو کارمون نقاط ضعف داریم. بازم میگم فرض کنید پلاک منه. تو اعتراضی داری هافمن؟ شماها اعتراضی ندارین؟ من که ندارم. میتونه بره. تو اگه دوست داری قهرمان باشی در صورت منم باهات میام پرایس. سه نفری شلوغ میشه به خصوص اینکه باید سیما رو برید رد شد. اون سیما رو بده من ببینم. لباسای شخصی آماده است؟ الان میارم. برین در کانال فرار رو باز کنید. تو میگی چیکار کنیم آژیر حمله هوایی رو که زدن میریم سیمای پشت خوابگاه 9 رو میبرد. بهتر از قسمت پشت منبع آب بریم. چرا از اونجا بریم؟ برای اینکه دانبار اونجا تو منبع آب. جای خوبیه. اگه شانس بیاریم تا صبح از اینجا دور شدیم. احتمالا سوار قطار شدیم و در حرکتیم. دو بسته سیگار میدم اگه دانبار حتی از محوطه بازداشتگاه تو باز دوباره شروع کردی رفتن؟ کسی اهل معامله هست؟ اون آشغالا رو لگدمال کنین. بهت هشدار دادیم صاحب. درسته هشدار دادیم. گفتی اگه جاسوس رو گیر بیاری سرشو میبری. یا اینم چاقوی سرباری دو. ولی مواظب باش اشتباهی نبود. نه چون خوب میشناسم. زودتر درچه کانالو بردارین. میخوام خراب کنم. یا شایدم نمیخوام جسد دانبار مثل منفردی و جانسون بیفته اونجا وسط گلا. ببین سافتن اگه من جلوشون رو نگیرم این بچه‌ها تو رو تیکه تیکه میکنم. دفعه قبلم نگفتم میخواین همینطور به حرف این گوش بدین تا آلمانا بفهمن دانبار کجاست؟ آلمانا خوب میدونن دانبار کجاست. از کجا میدونم؟ تو بهشون گفتی هفته. کی گفت؟ تو گفتی. تو دیوونه شدی؟ اصلا برعکس خیلی عاقلم. تو آلمانی بلدی؟ نه من آلمانی بلد نیستم. حتی یک کلمه بلد نیستی؟ کپات
اون کارت کپات پرایس، یعنی خرابه. میشه این احمق رد کنین تا من بتونم برم؟ کجا بری؟ به دفتر فرمانده تا بهش بگید دانبار کجاست؟ خفه شو. مأمور حفاظت خوابگاه ها؟ تو اینجا مراقب همه هستی، ولی میشه بگی چه کسی مواظب توئه؟ قهرمان بزرگ خبرچینی در بازداشتگاه شماره 17 بعد از جنگ تو دستگاه نازی‌ها صاحب مقامی. حقیقه خبرچینی تو بگو پرایس، شاید خجالت داری به من تهمت میزنی. دلیلی داری؟ من یه زندانیم مثل همه زندانی‌ها. یه زندانی جاسوس، درسته؟ بپرسین پس چرا رنگش اینطور پریده؟ خستتون میکنم بچه‌م. Go on. این پرایس شما یک نازیه. تا جایی که من میدونم اسمش پرایسن یا پرایس هافره. آره اون در انگلستان زندگی میکرده و بعد از شورای جنگ مثل یک نازی وطن پرست اصیل به سرزمین اجدادیش اومده. زبان ما رو بلد بوده، بنابراین با پلاک قلابی فرستادنش علیه ما جاسوس. دروغ میگه، میخواد از خودش اتهام کنه. من نگفت خفه شو. خفه شو، گوش کن. خیلی خاطر پرایس هافر. صندوق پستیده به بچه‌ها نشون بده. چی رو؟ همونه که یواشکی از گوشه تختت برداشتی و گذاشتی توی جیبت. بذارین نشونتون بدم چطور عمل میکرد. با پست کار میکردن. پست؟ درسته، یادداشت‌های سری بین مأمور حفاظت ما و فون شیرباخ. شولتز هم پستچی بوده. علامت این بوده، گره کردن اینطوری. هر وقت میخواستن پیغامی چیزی رد و بدل کنن میگفت حمله هواییه و ما رو میفرستادن بیرون دنبال نخودسیاه مثل دیشب. ولی یه دونه هواپیما نیومد. Cute, huh? They delivered the mail or picked it up when we were out of the barracks, like for a pal. And when there was a special delivery, they'd pull a phony air raid to get us out of here, like last night, for instance. There wasn't a plane in the sky. Or was there, Price? ما همه در مورد تو اشتباه میکردیم. پیش میاد. حالا باید باهاش چیکار کنیم؟ اون با من، چون نقشه خوبی براش دارم. اون لباس شخصی رو بده. با این کلاه پردار بالای کوههای آلپ مثل احمقا میشه. حالا سیمبو رو بدیم بلند. تو دانبار رو میبری؟ بهترشو داری؟ حتما مادر پولدارش جایزه خوبی بهم میده، اینقدر که تا آخر عمر خوش بگذرونم. بهتون گفته بودم من اهل فرار نیستم، ولی حالا موضوع یه تلکه حسابی داره. در ضمن به کارم مطمئنم چون یه تهمت چیه؟ پرایس. بعد از رفتن من شما 5 دقیقه صبر کنید، چون 5 دقیقه طول میکشه تا دانبار رو از منبع آب خارج کنم. بعد پرایس رو بندازیم بیرون خوابگاه با سر و صدای زیاد. تمام نورافکن‌ها برمیگرده به طرف این آلمانی است. بعدش ما با خیال راحت فرار میکنیم. خب نظرت چیه رئیس خوابگاه؟ درست میگه افمان. یا پرایس باید بمیره یا دانبار. مانفردی و جانسون این کثافت کش. باشه قبوله. چی شده پرایس؟ خودت گفتی میخوای دانبار رو نجات بدی مگه نه؟ خب حالا فرصتش رسیده. خداحافظ کوکی، سوپرمارکت من مال خودت. هر چی ازش مونده بردار. خداحافظ کاپتان. بهش نگفتی چطور با نگهبانای این نازی وارد معامله بشه؟ الان بهت میگم. مختو به کار بنداز و سیگارای بچه‌ها رو تلکه کن. بعد با اونا با نگهبانا معامله کن. به موقعش اون به ریش تو میخنده. بیا ساعتامونو میزون کنه. 11:42 میزون کن. میزونه. یه چیزی رو بگم. اگه احیانا یه روزی یه گوشه دنیا رو هم برخوردیم، انگار نه انگار هم دیگر میشناسیم بچه‌ها.
بشنوان مسلسلش باش شلیک میشه. ساکت باش. حالت خوبه؟ پاهم لخت زده. خدا کنه زودتر خونه تا جریان بیفته، چون باید خیلی زود از اینجا خارج بشه. تا 1 دقیقه و 20 ثانیه. سفتن تویی؟ فکر می‌کردی کی اومده؟ پاپا نوئل؟ ولی تو تعجب کردی که من اومدم؟ آره. تعجب نداره. اگه از میراث مادرت خوب خرج کنی هوات دارم. باشه، هرچی که بخوای میدم، ولی زیادم برات ارزون تمام نمیشه. الان میدونی که شانس فرار از اینجا چقدره؟ با 40 ثانیه دیگه معلوم بشه. پاشو بالا بگیر. ممکنه یه وقت دوستات کر باشن و صداتو نشنون. 30 ثانیه بلندش کنیم. اینقدر نلرز پدرش. آدم خواهیم بالاخره هرچی خورده پس میده. عجیبه نه؟ در سرزمین اجدادیت و به دست سربازای خودتون کشته میشه. ظاهرا خوشمزگی سرش نمیشه. 20 ثانیه. پشت در آوردار. چه شده آقای مامور حفاظت؟ تو که همیشه خونسرد بودی، به خصوص وقتی داشتی 2 تا دوستای زندانیمونو واسه فرار بیرون میفرستادی. 8 ثانیه. 7 6 5 4 3 2 1 حالا بیا. بزن بریم که رفت. بریم. خیلی خوب بچه ها، همه برین تو تختتون. انگار که هیچ اتفاقی نیفتاده. فکرشو بکنیم اونم موفق شدن. حالا سفتن چقدر از صوتون تلکه میکنه؟ من که میگم تا تمام ثروت مادرشو نگیره ولش نمیکنه. تو بودی کارو نمیکردی؟ ارائه شده توسط وبسایت تاینی موویز.